یک ҳавопаймоеро ки 1.5 сол пеш дар фурудгоҳи Кӯлоб ба ҳабс гирифтанд, фурӯхтанд. یک چرخه هواپیمای ایروبوس A320 شرکت ایست ایر 6 سال پیش هنگام نشست در فرودگاه کولوب آسیب دید. با دنبال حادثه فعالیت ایست ایر را تفتیش کردند و مجوز فعالیتش را گرفتند. بسیار نفرها بگیم که بالای شرکت مبلغ کلان داشتند. یکی از نفروش برات سورا با همون شخص همین تیاره را با کدام مبلغی باشه با ما معلوم نیست، با همون شخص فروختند. آنکو در برابر خود برات سهراب همین تیاره را با کدام صاحب کار فروخت. با کدام مبلغ با ما معلوم نیست، مودم در کار نیستش، فکر نکردیم. با گرفته بردن امورا. کارشناسان ارزش این هواپیما را حدود 50 میلیون دلار برابر می‌دانند، ولی در مزایده‌ای که 30 نوامبر سال گذشته اعلان شد، ارزش ابتدایی آن 2 میلیون و 300 هزار سومانی یا بیش از 230 هزار دلار آمریکایی گفته شد. سال 2015 مقامات تاجیکستان گفتند که شرکت ایست ایر را بنابر رعایت نکردن طلبات بخطری از حق فعالیت محروم کردند. ولادیمیر کویموف رهبر شرکت ایست ایر گفته بود که دخالت رقیبان و رقابت ناسالم سبب قطع فعالیت آنها شده است. شرکت ایست ایر با 5 هواپیما 10 سال در تاجیکستان فعالیت داشت.